بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم. در این نشست می خواهیم در مورد موضوع بسیار مهمی که در قرآن کریم و سنت پاک نبوی به اون اشاره شده به اتفاق یکدیگر این مبحث مهم ادامه دهیم. مبحثمان در مورد شهادت در اسلام. بحث شهادت یک بحث وسیع است و مبحثی است که دشمنان اسلام در مورد اون شبهاتی وارد میکنند. مبحثی که الله ذوالجلال در قرآن کریم در آیاتی چند و پیغمبر بزرگوارش در روایت‌هایی در مورد این بحث مهم فرمایشاتی داشتند. اینجاست که بحث شهادت از یک جایگاه مهمی در اسلام برخورداره. دشمنان اسلام در صدد این هستند برای اینکه در این جانب، در این قضیه و در این مورد بسیار مهم شبهاتی القا کنند که پیروان دین مبین اسلام دچار شبهه و تشویش کنند. همین مبحث مهم که در نشست‌های آینده به اتفاق یکدیگر آغاز و شروع کردیم ادامه می‌دهیم. در نشست‌های گذشته عرض شد بر این که شهادت یعنی گواهی دادن در دین مبین اسلام یک امتیاز نیست، یک امری نیست که در واقع یک امر پسندیده‌ای باشد برای اینکه یک مسلمان خودش دنبال این باشد که در یک قضیه‌ای، در یک ماجرایی، در یک موردی گواهی دهد، مگر اینکه گواهی داشته باشد و از او درخواست شود، اون وقت بنا به مسئولیت دینی و اخلاقی طبق مشاهدات خودش بایستی گواهی دهد. اما بحث و جدل دشمنان اسلام این است که چرا در دین مبین اسلام گواهی زن نصف گواهی مرد می باشد. در نشست‌های گذشته تا حدودی به این موضوع اشاره داشتم و اشاره شد که این به عنوان یک قاعده مطرح نشده است. در قضاهای مختلف، در ماجراهای مختلف، در امور مختلف و مرتبط به این قضیه شهادت و یا گواهی زن و مرد فرق و تفاوتی دارند. گاهی مساویند و گاهی یکی نسبت به دیگری کمتر و یا بیشتر. اما اجازه بفرمایید همونطوری که در نشست گذشته مبحثمان در مورد آیات کریمه قرآن کریم بازگو نمودیم و عرض شد بر این که بحث شهادت یا گواهی در اسلام یک بحث مهمی است. چرا که اگر بازگردیم به قرآن کریم متوجه می شویم که الله ذوالجلال آیات متعددی در مورد بحث شهادت یا همان گواهی در قرآن کریم اشاره دارند و فرمایشات الله ذوالجلال در قرآن کریم در مورد همین بحث شهادت آیاتی به وفور پیدا می شوند و این یک امر مهمی می رساند برای اینکه گواهی در اسلام یا همان شهادت یک بحث مهمی است. اینجاست که الله ذوالجلال در قرآن کریم برای صدق وحدانیت خودش آیاتی نازل می فرمایند. به بندگانش می فرماید که این آیات کریمه دلالت دارند بر این که من
یک اله واحدی هستم. این آیات کریمه در واقع گواهی میدهند که نیست معبودی به حق جز الله ذوالجلال. و همچنین آیاتی داریم که الله ذوالجلال گواهی میدهد در مورد صدق قرآن کریم، در مورد مصداقیت قرآن کریم و حقانیت قرآن کریم و این قرآنی که بر پیغمبر اسلام در طول مدت 23 سال تمام نازل شده است. پس در این مورد هم الله ذوالجلال آیاتی نازل فرمودند به این معناست که گواهی میدهد. توجه فرمایید، الله ذوالجلال گواهی میدهد که من این قرآن کریم را بر محمد مصطفی علیه السلام نازل فرمودم. من این قرآن کریم را در طول مدت 20 سال تمام طبق شرایط زمان و مکان و بر حسب وقایع و الاخره و اون چیزی که بشریت به طور عموم به اون نیازمندند به عنوان یک قانون الهی نازل کردم. پس توجه فرمایید که این گواهی است مهم از جانب الله ذوالجلال در مورد قرآن کریم و همچنین گواهی الله ذوالجلال در مورد فرشتگان خودش. این همه فرشتگانی که الله ذوالجلال فرستاده است، فرشتگانی که در واقع قسمی از اونها مأموریت بارش دارند، مأموریت هوا دارند، مأموریت مرگ و میر دارند و الی آخره. در مورد موارد مختلف الله ذوالجلال فرشتگانی ارسال فرموده که هر کدام در یک جانبی انجام مسئولیت انجام میدن، مسئولیتی به عهده اونها واگذار شده است. حال الله ذوالجلال در مورد فرشتگان خودش، در مورد این فرشتگان آیاتی هم نازل فرموده که بله من این همه فرشتگان فرستادم که بر شما هم رقیب و عتید باشند، مراقب اعمال شما هم باشند. پس اینجاست که فرشته‌ای به نام ملک الموت یا اون چه معروف است به عزرائیل، این ملک الموت به عنوان یک فرشته از جانب الله ذوالجلال این مأموریت دارد که قبض روح کند، نمیتواند نافرمانی کند، سرپیچی کند. توجه بفرمایید که لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون. اون چیزی که دستور به اونها صادر می شود انجام می دهند، نمی توانند نافرمانی کنند، نمی توانند سرپیچی کنند. و فرشته وحی به عنوان مثال که یک رابطه مهمی است بین الله ذوالجلال و بنده‌اش سرور بشریت علیه السلام. در مورد نزول قرآن کریم الله ذوالجلال توسط این فرشته این قرآن را بر قلب پاک پیامبر علیه السلام در مدت 23 سال تمام نازل فرمودند. پس توجه بفرمایید که الله ذوالجلال آیاتی در مورد حقانیت و صدق فرشتگان خودش ارسال فرمودند، برای اینکه بله من این فرشتگان را فرستادم. و همچنین الله ذوالجلال در آیاتی نازل فرمودند در مورد پیغمبر خودش حضرت مصطفی علیه السلام که بله من این پیغمبر را برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال نمودم، اون را قبول کنید، از او پیروی کنید. و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. هرچی این پیامبر که از طرف من ارسال شده است، اون پیغامی که به شما برساند پیغام الهی است، اون پیغامی که به شما میرساند پیغام
مهمی است که از جانب وحی دریافت نموده، پس از او پیروی کنید. اون چیزی که به شما میفرماید از او تبعیت کنید و اون چیزی که از شما میخواهد که در مورد اون پرهیز داشته باشید، پرهیز کنید، باعثی که بپرهیزین. اون چیزی که شما نهی کرده اونها را انجام ندهید. پس اینجاست که این پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام به زیبایی ها، به خوبی ها، به صفات نیک امر می‌فرمایند و دعوت می‌کند و از صفات زشت و ناپسند و بد نهی می‌کند. و همچنین الله ذوالجلال آیاتی نازل فرموده در مورد تأیید و نصرت و یاری مؤمنان، بر اینکه گواهی میدهد الله ذوالجلال بر اینکه مؤمنان در دنیا و آخرت خوشبختند. مؤمنان در هر دو جهان رستگارند، در جهان دنیوی و در جهان اخروی. پس اینجاست که الله ذوالجلال در مورد مؤمنین آیاتی نازل فرمودن و در مورد اونها گواهی صادر می‌فرمایند. و همچنین الله ذوالجلال در مورد ابلیس، اما این آیاتی که در مورد ابلیس نازل شده و الله ذوالجلال آیاتی به عنوان شهادت و گواهی در مورد اون نازل فرموده، برعکس مؤمنین. آیاتی که در مورد شأن مؤمنینند به نفع مؤمنین سخن میگوید، اما آیاتی که در مورد ابلیس نازل فرموده الله ذوالجلال بر علیه او سخن میگوید، گواهی و شهادتی ضد او و بر علیه او میباشد. و همچنین آیاتی در مورد شهادت و گواهی بر علیه کافران، اونها را در واقع در مذمت اونها، بر اینکه کافران در زیان و در خسرانند. هر چقدر که در این دنیا به لحاظ شرایط دنیوی در جانب امور مادی و غیره بی نیاز باشند، اما اینها فقیر و بی چیز هستند. چرا که هر کسی که الله ذوالجلال نداشته باشد، او را پرستش نکند، هر چقدر هم که در جانب مادی پیشرفتی هم داشته باشد، این امر مادی چند صباحی میگذرد. مگر انسان در این دنیا چقدر میخواد زندگی کند؟ چند دهی زندگی میکند چنان که عمری داشته باشد و در نهایت در جهان اخروی، در جهانی که جاوید می باشد، بایستی این انسان به اونجا برود. پس ملاک و معیار خوشبختی در جهان آخرت. و اینجاست که کافران در این دنیا هر چقدر که در ناز و نعمت باشند، اما آخرت خوبی و شایسته‌ای همچون مؤمنان خوب آخرتی نخواهند داشت. و اینجاست که با توجه به این آیات کریمه و شهادتی که الله ذوالجلال در این دنیا به نفع مؤمنین میدهد و اینکه مؤمنان در هر دو جهان رستگارند، آیاتی هم در قرآن کریم وجود دارند به عنوان گواهی الله ذوالجلال که بر علیه منافقین و بر علیه کافران و بر علیه مشرکین و بر علیه ابلیس هم به عنوان شهادت و گواهی از جانب الله ذوالجلال صادر شده است. و اگر خوب دقت کنیم با توجه به این آیاتی که در قرآن کریم نازل شده و به عنوان یک گواهی و شهادت از جانب الله ذوالجلال در مورد به عنوان مثال فرشتگان،
عنوان شدند و در مورد قرآن کریم عنوان شدند و در مورد پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة و السلام عنوان شده و در مورد عموم پیامبران نازل شدند، اینجاست که یک امر مسلمی و مهمی به ما به عنوان یک بنده مؤمن آموزش میداد، برای اینکه به این موارد ایمان بیاوریم. ایمان آوردن به این همه آیاتی که نازل شده از اصول اولیه ایمان می باشند. اینجاست که زمانی که یک بنده مؤمنی قرآن کریم از همان ابتدا تا نهایتش قبول داشته باشد، به او ایمان داشته باشد، اون را تلاوت می کند تا اینکه برکت برای او حاصل شود، به او ایمان دارد تا اینکه در واقع با ایمانش به قرآن کریم و تلاوت قرآن کریم خودش به خالقش وابسته کند، نزدیکتر کند، از این را خود را به الله ذوالجلال وصلت کند. اینجاست که پس باعث ایمان بیاوریم به تمام قوانین الله ذوالجلال در قرآن کریم، از جمله بحث شهادت. پس اینجاست که اون آیاتی که در مورد بحث شهادت نازل شده به اون باعث ایمان بیاوریم به طور کامل و بدون کمترین شک و تردید. اما اینجاست که بعضی از دشمنان اسلام متاسفانه و یا بعضی از مسلمانان خواسته یا ناخواسته اینجاست که دوچار شک و شبهه می شوند و تسلیم این می شوند در مورد شبهاتی که دشمنان اسلام القا می کنند. شبهاتی که از طرف دشمنان اسلام القا می شود بر این که دین مبین اسلام به پیروان خودش ظلم و ستم می کند. به عنوان مثال شهادت یک زن نصف شهادت یک مرد است و الی آخره. اما اینجاست که چه کسی این قانون برای بشریت وضع نموده؟ الله ذوالجلال. پس مگر می شود که یک انسان بشر به این جا و مکان و به این جا برسد بر این که قانون الهی زیر سوال ببرد؟ مگر می شود که یک انسان می تواند منتقد قانون الهی باشد؟ پس توجه بفرمایید که قانون الهی قانونی است لا یزال و لا یتغیر و مناسب است با شرایط هر زمان و هر مکانی و مناسب است برای هر زمان و هر مکانی. پس اینجاست که قطعا بایستی به این آیات کریمه قرآن کریم و به کل قرآن کریم ایمان داشته باشیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.